دکتر صاحبای محترم سلام، موسی دواری هستم با نشر یک ویدیوی جدید. این بار در مورد التهابات روده بزرگ با طرز دید از نظر رادیولوژیست در مورد تشخیص و پیگیری مریضایی که مصاب به التهاب مزمن روده ها هستند یا کولایتس هستند در خدمت شما قرار دارم. امیدوار هستم در این مورد از نظر کلینیکی همچنان از نظر رادیولوژی و چی قسم ما میتونیم یک مریض که اکثرا جوان ها هستند به ایالت مصاب هستند به یه آفات اونا را ببینیم، تشخیص کنیم و CT شان از نظر رادیولوژی ببینیم و همچنان معلومات بیشتری دیگه در مورد ازی که چه قسمی سیر امراض است و شما تقدیم کنم. البته این ویدیو نه تنها برای دکترها برای مسئولین بلکه برای کسای دیگه هم است که میتونن هیره از این مستفید شوند و به شکل بسیار زنده و با مثال بسیار واضح ببینن که موضوعی که ما میگیم یا التهاب روده ها یا کولایتس یا به اصطلاح عامیانه افغانستان که شنیدیم از مریضا عبارت از سل روده که برش میگن، از اونا چه قسم تشخیص میشن، چه قسم دیده میشن و ایره با هم دیگر یک جا میبینیم. به خاطر دیدن این حالت اولا ضرور است که حالت باید تشخیص شود. اکثرا مریضا با کم اشتیایی، با درد بطن و همچنان با مشکلات در سیستم هضمی که عبارت از تقوت کاذب یا کم به اصطلاح دردهای کرمپی بطن که دردهای به شکل تو میته در شکم، اینا مراجعه میکنن. اینا اکثرا خونریزی می داشته باشن، بعضشان به شکل اسهالات کم، یعنی مقدار مواد غایطی که دفع میکنن هر بار کم است، توأم با درد است، دردشان به شکل منتشر در تمام بطنشان است و شکل کرمپی را داره. هر بار که حرکت روده ها میکنه با این رقم درد قسم زیاد میشه. اکثرا در سن کمتر پایان دیده میشه، مثلا سن 20 30 الی 40. در سنین بالاتر هم میتونه به وجود بیاید، بلکه باید او سنش از 70 بالا باشه، در او صورت میتونه هم به وجود بیاید. اما در اکثریت شیوع مرض در حالات سن بین 30 40 است. مریض میتونه وزن ببازه، کمبود ویتامین می داشته باشه، به خاطر که سیر این مرض پیش از اینکه مرحله کلینیکی به مرحله پری کلینیکال است که التهاب در روده ها موجود است و چند روز جور میشه باز پس میاد، اما میتونه به شکل سیر حاد و شکل آنی همچنان به وجود بیاد. التهاب روده ها را نظر به این که ما این چه قسم تعریف کنیم و چند نوع داره میبینیم. انجمن کرون و کولایتس فاندیشن امریکا قرار تعریف از اونها مرض انفلاماتوری باول یا التهابی سیستم هضمی عبارت از حالت هست که در اینجا به صورت عموم دو گروپ تقسیم کردن. قسمت مرض کرون است و قسمت آلسراتیو کولایتس است که به صورت عمومی اینا یک سیر مزمن دارن، به این معنا وقتی که شروع میشه دوامدار سیر داره آهسته آهسته و یک حالت یا مرضی است که به اساس فعالیت یا فرط فعالیت سیستم معافیتی به وجود میاد که تنها سیستم هضمی را نه بلکه خارج از سیستم هضمی میتونه علائم داشته باشه. سیرش پروگرسیو است، یعنی سیر داره که میتونه پیش رونده باشه، سبب میشه که تا روده ها را تخریب کنه و هر بار که یک حمله حاد از التهاب بالای روده میاد، روده ها پس دوباره ترمیم میشه و اما بعد از ترمیم روده حالت خصوصا روده بزرگ که اکثرا دیجه مصاب میشه، اینا حالت نرمال خود نمی داشته باشن، اینا به شکل پایپ های سخت تشکیل میتن از خود که بعضا میتونه باز شود که سبب قرحه شود، بعضا میتونه که راه یا مجاری غیر ضروری را یا فستول باز کنه به روده دیگه که راه های به اصطلاح کوتاه‌تر را یا طویل‌تر را میتونه مواد غایطه یا موادی که در سیستم هضمی هست طی کنه. باز گفتم که دو قسمت عمده داره این امراض التهابی روده ها که عبارت از مرض کرون است و مرض اولسراتیو کولایتس است. از نظر سیر خود در این سالها زیادتر شده، جایی که ما خوبتر تشخیص میکنیم تعداد مریضا را
یا در این مورد ما دواهای بهتر را پیدا کردیم، تشخیص کردیم و مقدار زیاد مریضان به او اساس تعدادش زیادتر است. علت به وجود آمدن امراض التهابی روده ها به صورت عمومی علت مشخص نمیتونیم که یک علت را برش بگوییم، اما فرد فعالیت سیستم معافیتی، آمادگی ژنتیکی مریض، یعنی در یک فامیلی که داشتن سابقه از این در امکان به وجود آمدنش هست و همچنان بعض محرک‌های محیطی است که سبب میشه، مانند یک التهاب، مانند یک التهاب انتونی اگر به وجود بیاید، اینا میتونه خودش سبب شود که تریک کنه یا فعال شود حالت مزمن التهابی را. و برای تشخیص از irritable bowel disease که مجموعه از امی دو حالت را میگیم، ما ضرور است که بفهمیم که آیا ulcerative colitis یا کولایت یا التهاب قرحوی داریم یا اینکه یک دیجه ما مرض کرون داریم. مرض کرون و التهاب قرحوی از هم دیگر در یک اندازه فرق میکنند. تا 10% واقعیات ما نمیتونیم فرقشان را ببینیم، در 90% میتونیم فرقشان از نظر کلینیکی و از نظر دریافت‌های تشخیصیه و همچنان از نظر گرفتن پاتولوژی و نمونه میتونیم فرق‌ها را در بینشان ببینیم. باید ما پیدا کنیم که کدام قسمت از سیستم هضمی ما دیگه مصاب شده، چقدر مصابیت داره، مصابیت کم است، قسمتی که مصاب شده کوتاه هست یا اینکه به صورت عمومی زیادتر مصاب شده. ساحاتی که از نظر مصابیت، آیا مصابیتشان فقط در سطح مخاط است، فقط در سطح است که تحت المخاط است و یا تمام به اصطلاح دیواره از روده ها را در بر گرفته. اینو باید فرق کنیم که توسط اندوسکوپی میتونیم ببینیم، توسط گرفتن پارچه میتونیم ببینیم و همچنان در معاینات رادیولوژیک به خصوص سی تی و ام آر آی روده ها ما بسیار به خوبی میتونیم ببینیم که تا کدام اکستنت یا کدام سطح پیشرفت کرده ای التهاب ما مریض در کدام حالت، در کدام به اصطلاح استیج برای ما مراجعه میکنیم. همچنان به خاطر به دست آوردن ای تشخیص ما ضرور داریم که تا که تاریخچه فامیلی را پیش مریض داشته باشیم، از نظر تستایی را داشته باشیم که قابل اعتماد باشه. باید پیش متخصص بخش هضمی، بخصوص متخصص داخلی هضمی باید ما که در مورد میفهمه و در مورد تداوی کرده میتونه مراجعه کنیم. همه دکترهای داخله نمیتونه درست تشخیص کنن، بخصوص کسی که اگر دکتر داخلی هضمی نباشه، یعنی تخصص خود در قسمت هضمی نداشته باشه، باید پیش رفتن به دکترهای متفاوت ما به اصطلاح به صورت عموم ما باید جلوگیری کنیم از این کار. باید اگر جای رفتیم تشخیص خود از کسی بگیریم که در مورد تخصص کافی داره. این گپ ما به خاطر افغانایی بود که در افغانستان اکثرا ما دکتر صاحبایی داریم که از سر تا به پا تداوی میکنه. متاسفانه بگویم یا خوشبختانه بگویم، اما فایده شاید برای یک عدد فایده کنه، اما کسایی که واقعا مریض هستن و در یک بخش ضرورت به قسمت تخصصی یا تشخیص تخصصی و تداوی تخصصی اون بخش داره، اونا کمتر از این بهره میگیرن. از نظر تشخیص تفریقی امراض انتونی هستن، امراض اسکیمیک هستن، امراض است که سبب دواها میتونه به وجود بیاد که مشابه به اینمی حالات را تشخیص به اصطلاح بتن، اما نمیتونه که ulcerative colitis و یا کرون باشه. اینا باید تشخیص تفریقی شود. اینی تشخیص های تفریقی است که باید ما از نظر از اینکه بین خود از اینا میکنیم باید بعض امراض دیگه را که میمیک یا به اصطلاح نشان میده و اون شکل خود ما تفریق کنیم. به خاطر از اینکه تداوی از این مزمن است و تداوی مزمن در بعضی حالات امکان داره که ما را برای غلط ببره، بخصوص اگر پیش کسی که ما اگر مثلا یک مرض انتونی را مثلا کلاسیدیم دیفیسیت اگر ما به این شکل تداوی کنیم، یا مریض ما به اصطلاح اول درست تداوی نمیشه، دویی که نتیجه تداوی خراب است و در آخر مریض فایده نمیکنه و به اصطلاح وقت ما و زندگی مریض ما پالایش بازی میکنیم. از نظر تشخیصی باید الگوریتمی که زیل در 2020 ماه میش اپدیت شده توسط انجمن کرون و کولایتس قرار زیل است که معاینات لابراتواری است، شامل کامپلیت بلاد کاونت است که به اصطلاح خون مریض از نظر از که آیا بلند است فیصدی کرویت سفید، همچنان CRP سی ریاکتیو پروتین،
البومین و همچنان ستودوستدی که بارت از کلپروتکتین است که در اینجا ما میبینیم که نشان دهنده یک پروتینی است که التهاب در سطح حجرات روده ها را نشان میده، خصوص روده بزرگه. قدم دوم ما عبارت از کولوسکوپی هست. کولوسکوپی ما باید از الیوم تا الیوم دوام کنه، به خاطر که دیدن قسمت نهایت الیوم، یا ما اگر ببینیم بازم بر مردم عام اگر بگویم، ما رودای کوچک داریم، رودای بزرگ داریم. رودای بزرگ ما کولون یاد میشه، رودای کوچک ما به اصطلاح وسیع قسمت تقسیم شده. قسمت دودینوم که شروع است بعد از معده هست، قسمت یینوم که قسمت متوسط است و قسمت ایلیوم که قسمت آخری رودای کوچک است که با کولون یا رودای بزرگ وصل میشه. ما باید تا قسمت ایلیوم ببینیم در کولوسکوپی و از اونجا پارچه بگیریم. در صورتی که اگر ایلیوم ما مصاب بود، نشان دهنده زیاد به مرض کرون است، و در صورتی که نبود باز هم گفتن نمیتونیم، ضرورتمند معاینات دیگه‌ای داریم. در صورتی که او مصاب نباشه، برخلاف قسمت رکتوم مصاب باشه و السر ببینیم، در این صورت تشخیص ما نسبتاً قطعی تر است، به اولسراتیو کولایتس میره. در قدم اول اگر کرون ما بالایش مشکوک شویم و یا ای که نرمال باشه، اسکوپی ما میریم به معاینات بعدی که بارت از سی تی و یا ام آر آی است که خودش نشان دهنده اکستنت یا به اصطلاح چقدر مرض پیش مریض موجود است، کدام قسمت ها مشکوک است، کدام قسمت ها نیست. اینها رو با بسیار خوبی میتونیم در این دو معاینه ببینیم. اگر نرمال باشه باز کپسول اندوسکوپی را گفتن میتونن ضرورت است، اگر ضرورت باشه و امکاناتش باشه پیش مریض اجرا کنن. این البته کپسول اندوسکوپی پیش کسایی اجرا میشه که نسبتا سیر خفیف مرض دارن. فرقای کلینیکی که از نظر بین اولسراتیو کولایتس و کرون دیزیز موجود است در اینجا لیست میتونین ببینین. کولون خصوصا رکتوم در اولسراتیو کولایتس زیادتر چی میشه، مصاب میشه. میتونه در کرون اکثرا دیده نمیشه، اما بعضی از حالات نادره هست که میتونه رکتوم هم مصاب شه اما قرح نمی داشته باشه. و از نظر فرق بسیار دیگی که داره عبارت از اسکیپ لژن ها است که در مرض کرون بعض ساحات را ما میبینیم که مصاب شده، بعض ساحه نرمال است که به اصطلاح اسکیپ لژن میگنش. در مرض اولسراتیو کولایتس به شکل کانتینیوس است، از نظر سیر خود از شکل آنی است و به شکل حاد است. شکل حاد در اولسراتیو کولایتس که خونریزی و قرحه به شکل حاد است، اما در شکل کرون که به شکل هانی است که درد میتونه باشه بدون خونریزی. اما در 10% واقعیت ما نمیتونیم فرق بین دو حالت از نظر کلینیکی ما داشته باشیم. میایم سر مثالی که ما میخوایم از نظر رادیولوژی براتان بتونم و این عبارت از یک جوان 30 ساله هست که مراجعه کرده به بخش رادیولوژی، مراجعه داده شده، راجعی شده از طرف دکتر صاحبا به خاطر گرفت داشتن درد. مریض ما درد داره و ما اگر ببینیم ما یک سی تی گرفتیم، سی تی که از مریض گرفته شده با کانترست است. در افغانستان ما سی تی فقط اکسیال میگیرند، در بعض جاها خیلی کم است و خصوصا در شهرهای بزرگ شاید باشه که ما سی تی را با این مقاطع کوچک بگیریم و در 3 بود او را ببینیم. شما اگر متوجه شویم ما کمک اگر تغییر بتونم ویندوی خودم که درست قابل دید شود در این سکرین، ما از قسمت بالایی میبینیم، کبد میبینیم، بعد از او پانکراس هست، بعد از او پایان میبینیم. اما برای ما قابل که ضرورت است ببینیم، ما باید در قسمت ترمینال ایلیوم که در قسمت راست است، جایی که در اینجا برای ما اپندکس دیده شده برای ما، این ما میخوایم اینی ساحه را از این ساحه شروع میکنیم. ساحه‌ای که از روده کوچک است، اگر ما این تغییر بتم و با 3 بودی ببینم، متوجه شویم در قسمت راست روده بزرگ قرار داره، شروع روده بزرگ است و ختم روده کوچک است. اینها همش روده های کوچک هستند که اگر متوجه دقیق تر باشیم برش، بسیار یک دیواری کوچک و دیواری بسیار نازک را داره.
رودای کوچک هست و در قسمت نهایت رودای کوچک وقتی که وصل میشه اینا به روده بزرگ، شما دفعتا میبینید که ساحه ایلیوم ما دبلتر است دیوالش، که خود نشان دهنده التهاب میکنه. در جایی که با قسمت سکم وصل میشه ما یک والوولا داریم که به نام والووله بوهینی میگنش، جایی است که یک اندازه شحم دیده میشه، شما خیال شحم به رنگ سیاه میبینین. با تعقیب از او روده بزرگ ما هست که روده بزرگ ما را اگر دیوالشه متوجه شوین دیواره خیلی ادمایی است، مقدار آب زیادتر است. در داخل قسمت مخاط یا مکاز ما که است کانترست گرفته، نشان دهنده حالت التهابی است و خود تمام اگر کلون ما اگر بخوایم ببینیم، ما یک بار زوم اوت کنم، متوجه شوین که کلون ما تا جایی که ما میبینیم اودایمایی است، اینی ساحه را متوجه باشین. کلون ترانسورس میں ای فلکسور طرف راست بود، از بین طرف کلون طرف افقی یا کلون ترانسورس که در اینجا ما میبینیم ای هم اودایمایی است، فلکسور طرف چپ است. بعد از او پایان میشه کلون دسندنس است که نسبت به این دیواره کوچکی که در یا نازکی که ما در اینجا داریم نسبت به این دیواره ازی بسیار بزرگ است. این خیاله که تشکیل داده به نام تم پرینتینگ میگن. تم پرینتینگ به این معنی که بالای یک قسمت خمیر شما با تمبتان یا شخصتان پرینت کرده باشین. این خیاله که در هر دو طرف ما میبینیم میره به نام تم پرینتینگ میگه. از طرف دیگه وریدای یا شرايين کوچکی که در منتهی میشه به کلون، این هم از نظر قابل دید است. شما ببینید این نقاط کوچک در خط واریدایی هست که قابل دید است، نشان دهنده یک اودایما، نشان دهنده یک بلند بودن سیستم جریان در ساحه است. خیلی که برای ما ای زحمیت از دیجا با تعقیب از اینکه کلون ما کلش دیدیم، رکتوم رو میبینیم. رکتوم خیلی مهم است. آیا انوالومنت یا رکتوم دش موجود پیش مریض موجود است یا نه؟ شما متوجه شوین دیواره اگر میر اندازه کنم، دیواره کوچکه، فقط اینجا ما یک دیواره داریم. فکر کنین جایی که ما میخوایم یک درا کنم. خب بیرم به منظری اکسل اگر ببینیم، شما متوجه شوین بخش قسمت ساحه که به رکتوم می انجامه و در خط ای سگموید است. سگموید اگر من اندازه کنم، این اندازه بسیار کوچک را داده که از نظر از که ما بخوایم این دیواره را ببینیم، شما متوجه شوین شاید امی هم برش بزرگی کنه. در دیواره بسیار کوچکتر از ساحه است که ما او را نشان دادیم، برخلاف در خط 2.7 یا 3 میلیمتر است که اینجا رکتوم انوالومنت پیش ما نیست. این نشان دهنده زیاد به طرف از است که ما یک مرض کرونا داریم، اما اسکپلیشن پیش ما موجود نیست. در یک حالت حاد ما می داشته باشیم که وقتی که پیش مریض کدام سابقه دیگه از التهاب از میره نداشته باشه، فقط حمله اول کرون باشه، در اون صورت امکان دید پانکولایتس میتونه موجود باشه. موجودیت نهایت ایلیوم ترمینال و انوالومنت ازی را برای ما زیادتر به طرف کرون نشان میده. دیگه میاییم سر میخوایم پیدا کنیم که آیا پیش مریض عقدات لنفاوی مصاب شده یا نه. عقدات لنفاوی در قسمت رتروپریتونیم یا خلف پریتوان در اینجا بزرگ نیست. در داخل میزانتریوم اگر ببینیم عقدات کوچک کلولا و به اصطلاح گرد شکل دیده میشه. پایانتر
میریم پایان به طرف رکتوم و در این نهایت باید ما پیدا کنیم ببینیم که آیا عقدات لنفاوی مساب شده یا نه. جایی که ما میتونیم جاتر ببینیم نزدیک به وریدای ایلیاک هست و در ساحات هست که اینجا شما ببینید اینجا یک عقده لنفاوی، دو عقده لنفاوی کوچک و 3-4 عقدات هست که مساب شده. در خط مشابهت عقدات لنفاوی را در سیستم میزنتری بر ما نشان میده. این بود یک مریضی که با لوحه حاد التهاب روده ها یا کولایتس حاد مراجعه کرده بود. تشخیص پیش مریض کولایتس است. احتمال زیاد به طرف کرون میره. برای گرفتن تشخیص یا آوردن تشخیص قطعی ضرورت به گرفتن پارچه هست، خصوصا از ساحه که در ایلیوم ترمینال و یا در قسمت از کولون باید پارچه گرفته شود. پیش مریض از نظر کلینیکی خون در مواد غایطیشان موجود نبود که خودش هم رد میکنه اولسراتیو کولایتس، رکتوم مساب نشده و این دریافتایی است که از نظر رادیولوژی ما باید راپور بدیم. همچنان ناگفته نباید گذاشت که پیش مریضایی که اولسراتیو کولایتس یا کرون داره یا آی بی دی به صورت عموم داره ما باید ببینیم پیش از اونا که سیستم استخوان‌های از هیچ قسم، از خاطر که بعضی از حالات وقتی که پیش میره سبب به وجود آمدن انکیلوزینگ اسپاندیلایتس میشه، خصوصا پیش جوانا که در اوج ما باید ببینیم قسمت های ساکرو ایلیاک که آیا مساب شده که دیجه انکیلوزینگ یا به اصطلاح ارتروز موجود آمده یا نه. دو در منظره به اصطلاح جنبی و قدمی خلفی که کرونال باید باشه، مسابیت ستون فقرات میبینیم که اونا میتونه به شکل بامبو سپاین یا به اصطلاح به وجود بیاید. ای بود نقاط دریافتی در بخش رادیولوژی که باید ما در وقت دیدن کلیشای رادیولوژی و همچنان وقتی که اگر پیش مریضا سی دی می داشته باشیم باید این نقاط باید ببینیم و به تشخیص ما کمک کنه. تشکر. ما 25 دقیقه زیاد گپ زدم و هدف ما از نشان دادن تصاویر مریض بود و اگر از این چیز یادتان به اصطلاح به دردتان خورد میتونید یا شریک کنین، چینل ما را سابسکرایب کنین. امیدوار هستم در آینده بتونم یک ویدیوی بهتر را بر شما تهیه کنم. شب و روزتان خوش. خداحافظ.